بدنی که هر روز در معرض آلودگی‌ها، مواد شیمیایی و تشعشعات خورشیدی قرار داره. همین مسئله باعث پیری زودرس و ایجاد چین و چروک روی پوست میشه. با وجود تمام محصولات شیمیایی موجود در بازار که همگی در دراز مدت موجب مشکلات پوستی میشن، بهتر از موادی استفاده کنیم که سلامت پوست رو تضمین میکنن. به همین دلیل بیل صابون‌هایی تولید کرده که علاوه بر سازگاری با پوست، اثرات بسیار مثبتی روی اون میذاره. صابون زردچوبه خواص بالای آنتی اکسیدانی داره و برای رفع جوش‌های سرسیاه مناسبه. باعث کاهش تیرگی زیر چشم و افزایش شفافیت پوست میشه و کدورت پوست رو هم برطرف میکنه. ترکیب 2 گیاه دانه کاج و مریم گلی محصولی رو به وجود آورده که برای پوستای حساس بسیار مناسبه. این محصول جوانساز و سفت کننده پوسته، مغذی و تقویت کننده است، ضد التهاب و تحریکات پوستیه و مرطوب کننده قوی به حساب میاد. صابون سبوس برنج مرطوب کننده خیلی قویه و با مرطوب نگه داشتن پوست نه تنها باعث نرمی اون میشه، بلکه با رطوبت رسانی به پوست از ترک خوردن اون هم جلوگیری میکنه. این صابون آفتاب سوختگی رو کنترل میکنه، سفید کننده است و اگزما رو هم بهبود میده. صابون کربن سیاه جذب بسیار قوی داشته و به خاطر همین مواد زائد و نامناسب رو به خودش جذب میکنه و با جذب باکتری ها و میکروب ها باعث حذف بوی نامطبوع بدن میشه. این صابون بوی بد بدن و تعلیق بدبو رو کنترل میکنه، روشن کننده پوسته و پوست رو از ناخالصی ها و سلول های مرده پاکسازی میکنه. خاک رس به طور کلی با حذف سلول های مرده باعث شادابی و جوانی پوست میشه و با چربی زدایی مانع از روش زدن میشه. این صابون آکنه رو کنترل و از ایجاد اون پیشگیری میکنه. کومودون‌های سرسیاه و سفید رو کنترل میکنه و برای بستن منافذ باز پوست مناسبه. صابون گانودرما مانع پیری و عفونت‌های پوستی شده و به جوانسازی و سلامت پوست کمک میکنه. این صابون به جوانسازی و سلامت پوست کمک میکنه، ضد التهابات پوستیه و مرطوب کننده قوی به حساب میاد.